سرخط خبرها. پیام عاجل ملا هیبت الله به مردم بنشیر و احمد مسعود. طالبان 6 غیر نظامی را در ولایت بنشیر بازداشت و به جای نامعلوم منتقل کردند. رسیدن بسته جدید 40 میلیون دلاری دیگر به کابل. تعداد کمک‌ها نزدیک به 2 میلیارد دلار رسید. و تشکیل دولت فراگیر در افغانستان، موضوع مشترک اسلام آباد و دوشنبه. سلام دوستان، به یک از دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. طالبان 6 غیر نظامی را از ولایت بنشیر بازداشت و به جای نامعلوم منتقل کردند. منابع محلی از ادامه بازداشت غیر نظامیان از سوی طالبان در ولایت بنشیر خبر می دهند. منابع در صحبت با روزنامه 8 صبح گفتند که طالبان در تازه ترین مورد روز چهارشنبه 23 قوس 6 تن از ساکنان روستاهای چارو، بادامزار، قلعه، دعاب و چارو را به اتهام همکاری با جبهه مقاومت ملی بازداشت کرده و به جای نامعلوم منتقل کردند. منابع از این افراد به نامهای قیام، عبدالقهار، میرزا کلان، امام جان، قدوس و خال محمد یاد کرده و می گویند که آنها با هیچ گروه در ارتباط نبوده و غیر نظامی بودند. گفتنی است که طالبان در 6 ماه گذشته صدها شهروند را به اتهام‌های گوناگون در مناطق مختلف کشور به ویژه ولایت‌های شمال و کابل بازداشت و شکنجه کردند. این در حال است که طالبان در مورد این بازداشت‌ها و قتل‌ها به مردم پاسخگو نیستند. رسیدن بسته جدید 40 میلیون دلاری به کابل. تعداد کمک ها نزدیک به 2 میلیارد دلار رسید. با رسیدن بسته جدید کمک های بشردوستانه به کابل، مجموع این کمک ها نزدیک به 2 میلیارد دلار رسیده است. خبرگزاری باختر زیر اداره طالبان گزارش داده است که یک بسته کمکی نقدی 40 میلیون دلاری روز چهارشنبه 23 قوس به بانک مرکزی افغانستان تحت اداره این گروه رسیده است. بر اساس گزارش، از آغاز کمک های نقدی بشردوستانه به افغانستان، این 51مین بسته کمکی است که به گونه نقدی به کابل رسیده است. خبرگزاری باختر گفته است که هفته گذشته نیز 2 بسته 40 میلیون دلاری کمک های بشردوستانه به افغانستان رسیده و به یکی از بانک های تجارتی کشور انتقال داده شده است. طالبان در حال از رسیدن یک بسته کمکی نقدی دیگر به کابل خبر می دهند که ارسال این کمک ها با موج از انتقادها مواجه شده است. به باور منتقدان، این کمک ها بیشتر به سود طالبان تمام می شود تا مردم افغانستان. پیام عجیب ملا هیبت الله در مورد ولایت بنشیر. ملا هیبت الله آخندزاده رهبر طالبان در قندهار مستقر است. در دیدار با مقامهای محلی طالبان و متنفذین بنشیر، مردم را به از بین بردن تعصب فرا خوانده و از سپردن آن ولایت به طالبان قدردانی کرده است. این در حال است که طالبان در بنشیر متهم به ارتکاب جنایات جنگی، جنایت علیه بشریت و انتقام جویی بیرحمانه قومی هستند. طالبان با نشی اعلامیه گفتند که ملا هیبت الله آخندزاده مردم بنشیر را به خاطر سپردن این ولایت به گروه طالبان ستوده است، اما طالبان در مورد زمان و محل این دیدار چیزی نگفتند. و گفته طالبان، ملا هیبت الله آخندزاده به مردم این ولایت اطمینان داده است که برای حل مشکلات آنها کار میکنند. طالبان میگویند دیدار کنندگان هم گفتند که از ملا هیبت الله اطاعت و از حکومت این گروه حمایت میکنند. طالبان در حال از مردم ولایت بنشیر به خاطر واگذاری این ولایت ستایش میکنند که پس از سقوط کابل، مردم بنشیر برای مدت در برابر گروه طالبان مقاومت کردند. در همین حال، طالبان برخی غیر نظامیان را در ولایت بنشیر به اتهام همکاری با جبهه مقاومت تیرباران کرده و شمار از ساکنان محلی را مجبور به کوچ اجباری کردند. و گفته طالبان، در این دیدار ملا عبدالقیوم زاکر، مسئول نظامی طالبان برای بنشیر و اندراب، والی، فرمانده امنیه و رئیس استخبارات طالبان در بنشیر
و رئیس شورای علما و برخی از علمای دینی و متنفذین این ولایت حضور داشتند، اما هیچ تصویر از این دیدار منتشر نکردند. تشکیل دولت فراگیر در افغانستان، موضوع مشترک اسلام آباد و دوشنبه. رهبران تاجیکستان و پاکستان تای دیدار در اسلام آباد روی مسائل مرتبط به افغانستان گفتگو و بر ضرورت تشکیل دولت فراگیر در کشور تاکید کردند. روز چهارشنبه 23 قوس، امام علی رحمان رئیس جمهور تاجیکستان در سفر به اسلام آباد با شهباز شریف نخست وزیر پاکستان دیدار کرد و دو طرف روی همکاری های مشترک سیاسی و امنیتی و موضوع مشترک در قبال افغانستان توافق کردند. رحمان در سخنرانیش در اسلام آباد گفته است در جریان مذاکرات ما به تفصیل در مورد مسائل همکاری های امنیتی، تداوم مقاومت مشترک در برابر خطرات و تهدیدات مدرن از جمله تروریسم، افرادگرایی، هر گونه افرادگرایی و جنایت سازمان یافته فرامرزی، قاچاق اسلحه، مواد مخدر و جرایم سایبری گفتگو کردیم. او همچنین گفته است که مقام های دو کشور در زمینه ایجاد ثبات پایدار و هماهنگی ملی در افغانستان با تشکیل دولت فراگیر با در نظر داشت مشارکت گسترده نیروهای سیاسی و قومی هم نظرند. از سوی دیگر دولت پاکستان در اعلامیه گفته است که دو طرف گفتگوهای سازنده‌ای داشته و توافق کردند که سطح همکاری‌های موجود را با تمرکز بر انرژی، تجارت و امنیت افزایش می‌دهند. باشندگان غزنی بر رغم پرچوی دوامدار برق، مصارف دو برابر شده است. شمار از باشندگان شهر غزنی از قطع شدن دوامدار برق و دو برابر شدن رقم بل آن شکایت دارند. منابع محلی روز چهارشنبه 23 قوس از ولایت غزنی خبر می‌دهند که باشندگان این ولایت بر رغم اینکه در یک ماه اخیر در یک شبانه روز 1 تا 2 ساعت برق داشته، اما تعرفه یا صرفی برق نسبت به ماهای گذشته دو برابر و حتی بیشتر از آن محاسبه شده است. منابع تاکید دارند که شرکت برق برشنا پول اضافی از مردم جمع‌آوری می‌کنند. گفتنی است که در یک ماه اخیر برق وارداتی ازبکستان به کابل و 11 ولایت دیگر قطع شده و مردم از این ناحیه با چالش‌های جدی مواجهند. سپاس که تا این دم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چنل را سابسکرایب و ویدیو را لایک کنید. تا ویدیوی دیگر، الله یار و مددگار همه ایتان.